مسئولان امنیتی جوزجان میگویند در چندین عملیات هدفمند از اومهای شهر شبرغان 21 تن را به اتهام اختطاف، فروش مواد مخدر، مشروبات الکلی و دزدی بازداشت کردند. با گفته مسئولان امنیتی جوزجان این شمار مجرمین به همکاری مردم بازداشت شدند که پس از تکمیل تحقیقات و بازجویی‌ها به ارگان‌های عدلی و قضایی سپرده می‌شوند. مسئولان امنیتی جوزجان می‌افزایند گراف جرم‌های جنایی در این ولایت در پی همکاری مردم کاهش می‌یابد و مردم باید در مورد هر برنامه و پلان‌هایی که منجر به بی‌نظمی و ناامنی در شهر می‌شود به مجاهدین امارت اسلامی اطلاع بدهند. همه مردم ملت رنج دیده ایما آگاه شوند که این قسم مجرمین در سطح افغانستان در زیر بیرق اسلام جا ندارد. انشاءالله جا نمیتم هر جایی که باشه و خصوصا در ولایت جوزجان باشه انشاءالله ما این قسم مجرمین را دستگیر میکنیم، در پنجه قانون انشاءالله تسلیم میکنیم. در همین حال شماره از باشندگان جوزجان میگویند به منظور بازداشت اختطافچیان، فروشندگان و قاچاقچیان مواد مخدر با نهادهای امنیتی همکاری میکنند و نمیگذارند دامنه بدامنی‌ها بار دیگر در این ولایت افزایش یابد. یک نفر پودری است او جلب جذب داره و 100 نفر پودری پیدا میکنه. یک نفر اگر دوز باشه او مقاومت میکنه برای خود اندیوال پیدا میکنه. حالی همو مردم قتل و قتل و 40 سال که یک به دیگر کشتیم، آیا همو برای ما مردم بس نیست؟ خارجه هم در بین ما مردم تبریقه انداخت که این ازبک است، عرب است، افغان است، تاجیک است، خدای ما یک است، قرآن ما یک است، پیغمبر ما یک است، لا اله الا الله محمد رسول الله که میگم کلش بیادر است. خو اینا که هم از فضل خدا هم قتل و قتل و همو دوز و همو چور و چپاولگری همو باید از همو وطن ما مردم جمع شود. ما بسیار از اینا خوش هستیم.